وصیت کردن آن شخص که بعد از من او برد مال مرا از سه فرزند من کی کاهل تر است. آن یکی شخص به وقت مرگ خیش گفت بودن در وصیت پیش پیش، سه پسر بودش چو سه سرو روان، وقف ایشان کرده او جان و روان. گفت هرچه در کفم کاله و زر است، او برد زین هر سه کو کاهل تر است. گفت با قاضی و پس اندرز کرد، بعد از آن جام شراب مرگ خورد. گفته فرزندان به قاضی که کریم، نگذریم از حکم او ما سه یتیم. ما چو اسماعیل ز ابراهیم خد، سر نپیچی مرچ قربان می کند. گفت قاضی هر یکی با عاقلیش، تا بگوید قصه ای از کاهلیش. تا ببینم کاهلی هر یکی، تا بدانم حال هر یک بیشکی. عارفان از دو جهان کاهل ترند، زان که بیشد یار خرمن می برند. کاهلی را کرده اند ایشان سند، کار ایشان را چو یزدان می کند. کار یزدان را نمی بینند عام، می نیاسایند از کت صبح و شام. این زهد کاهلی گویید باز، تا بدانم حد آن از کشف راز. بی گمان که هر زمان پرده دل است، چون به جنبت پرده سرها واصل است. چون به جنبت پرده سرها واصل است. پرده کوچک چو یک شرح کباب، می بپوشد صورت صد آفتاب. گر بیان نطق کاذب نیز هست، لیک بوی از صدق و کذبش مخبر است. آن نسیمی که بیاید دد چمن، هست پیدا از سموم گولخن. بوی صدق و بوی کذب گول گیر، هست پیدا در نفس چون مشک و سیر. گر ندانی یار را از ده دله، از مشام فاسد خود کن گله. بانگ هیزان و شجاعان دلیر، هست پیدا چون فن روباه و شیر. یا زبان همچون سر دیگ است راست، چون به جنبت تو بدانی چه عباست. از بخار آن بداند تیز هوش، دیگ شیری نیز سکباج ترش. دست بر دیگ نوی چون زد فتا، وقت بخریدن بدیدش کسه را. گفت دانم مرد را در هینز پوز، ور نگوید دانمش اندر سروز. واندگر گفت ار بگوید دامنمش، ور نگوید در سخن پیچانمش. گفت اگر این مکر بشنیده بود، گفت اگر این مک بشنیده بود، لب ببندد در خموشی در رود.